بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جذيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا ذوال له ولا اضمحلال بعد أن شرطت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنية وزخرفها وزبرجها، فشرتوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء فقبلتهم وقربتهم بهم بخونیم زیباتر وقدمت لهم الذكر العلي والثناء الجليل، وأهبطت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك، فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعض حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك، وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبت وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردا ووزيرا، وبعض أولدته من غير أب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وحجة على عبادك، ولئلا يذول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله، ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى، إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله،
فكان كما انتجبته سيد من خلقت وصفوة من اصطفيت وأفزل من اجتبيت وأكرم من اعتمدت قدمته على أنبيائك وبعثه إلى الثقلين من عبادك وأوطأته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وعرجت به إلى سمائك وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك ثم نثرته بالرب وحففته بجبريل وميكائيل والمسومين من ملائكتك وبعدته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن بوأته مبوأ سلم العلم وجعلت له ولهم أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. سلام. ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه أقام وليه علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمام من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم وآل من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره واخذل من خذله وقال من كنت أنا نبيا فعلي الأمير وقال أنا وعلي من شجرة واحدة
و سائر الناس من شجر شتا و احله محل هارون من موسی فقال له انت منی بمنزلت هارون من موسی. اجازه بدید همین جای جمله عرض میکنم، سنن الهی امینه. یکی از سنن الهی این مردم فرمود ان الباطل کان زهوقا. باطل رفتنیه، باطل موندنی نیست. این سنت بلا تبدیلای خدای متعال. اما سوال، حالا این باطل رفتنی کی میره؟ چطوری میره؟ مولا جواب فرمودن ان الباطل ان الحق جوله و الباطل جوله. یعنی حق ثبات داره، حق بنیان داره، اما باطل جولان داره. یه سر و صدایی میکنه و تموم میشه. اما یه نکته‌ای تو همین کلام مولا خوابیده. مولا کی باطل میره؟ همون موقعی که به جولان میاد، همون موقعی که سر و صدا میکنه. روز پایان باطله. خیلی نکته قشنگه ها. یعنی هر موقعی که باطل جرأت میکنه صدا میزنه انا ربکم الاعلی، همون موقع زمین میخوره، دست غیبی میزنه تو دهنش. تمام همون موقعی که فسق و فجورش رو علنی کنه، روز پایان باطله. خب وقتش مشخص شد. مولا چجوری از بین میره؟ آیه 18 سوره انبیا خدای متعال میفرماد وقتی باطل اینجوری کرد، من سر و صدا را نمیندازم، لشکر کشی هم نمی کنم، یه حق کوچیکو برمیدارم در ظاهر، یه جوری میزنم تو سر باطل، نه بشکنه نه ترک برداره، پودر بشه، از بین بره، هیچی ازش باقی نمونه. تا فرعون صدا زد انا ربکم الاعلی، صدا زد دست هارونو میگیری. ظاهرا دوتا انسان با یه ظاهر معمولی هم دیگه. فرمود دوتایی میرید بهش میگید بیا پایین، تو نیستی اونی که داری میگی. هر موقع باطل انا ربکم الاعلی گفت میخوره تو دهنش. موسی آمد با هارون، حالا بنی اسرائیل آورده پشت رود نیل، شاید یه عده‌شون هم حرف بزنن موسی دیدی با ما چی کار کردی؟ ببین سیاهی لشکرش الان میرسه، الان هممونو تو نیل غرق میکنن. اسیر بودیم اما داشتیم زندگی میکردیم، تو چه کار با ما کردی موسی؟ صدا زد کلا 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 ان معی ربی، خدای من با منه. مردم ایمان داشته باشیم به سنن الهی. موسی تا عصا رو زد دریا رو شکاف، از دریا عبور کرد با بنی اسرائیل. فرعون تو نیل غرق شد. خدای متعال دستور داد به نیل فرعونو بکش روی آب. میگه این جسد بدون جان آمد روی آب. چرا؟ مردم نگاه کنید، اونی که میگفت انا ربکم الاعلی چجوری جسدشو کشیدم روی آب. آی مردم، اگه 400 سال پیش بود باید ازشون میترسیدیم، اما وقتی این آخرین فرعون روی زمین، آخرین فرعونه، اینجوری فسق و فجورش رو علنی کرد، اینجوری انا ربکم الاعلی صدا زد، اونم آخرین فرعون تمدن غربه. به خدا همینام، خدا یه جوری با پشت دست، اونم با دست خمینی زد تو دهنشون. ببین چه جوری دارن هر روز ذلیل میشن. خدا اراده کرده جسد این آخرین فرعون رو به دست من و شما با این انقلاب
انقلاب اسلامی روی نیل بیاره، انشالله محقق خواهد شد به حق امیرالمومنین. ما انشالله اون روزو ببینیم. فقال له انت منی بمنزلت هارون من موسی الا انه لا نبی بعدی و زوجه ابنته سیدة نساء العالمین و احل له من المسجد ما حل لهم و سد الابواب الا بابا ثم اودعه علمه و حکمته فقال انا مدینة العلم وعلي بابها فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها. ثم قال أنت أخي ووسيي ووارثي لحمك من لحمي ودمك من دمي وسلمك سلمي وحربك حربي والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي وأنت غدا على الحوض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجد عداتي وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم هولي في الجنة وهم جيراني ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين وصراطه المستقيم لا يسبق بقرابة في رحم ولا مسابقة في دين ولا يلحق في ملغبة من مناقبه يحظو حظو الرسول صلى الله عليهم وآلهم ويقاتل على التأويل ولا تأخذوا في الله لومة لائم قد وتر فيه سناديد الغرام وقتل أبطالهم وناوش ذبالهم فأودع قلوبهم أحقاد البدرية وخيبرية وهنينية وغيرهن فأذبت على عداوته وكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والقاسطين والمارقين ولما قضى نهبه وقتله أشغى الآخرين يتبع أشغى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين والأمة مصرة على مقتب مجتمعة على قطيعة رحمه وإقطاع ولده إلا القليل ممن وفى لرواية الحق فيهم همبا فقتل من قتل وسبيا وأقسي من أقسي
وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة. إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. وسبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم. فعلى العطائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهم وآلهم. از این جای دعا انگار لحن دعا عوض میشه. فلیبکن باکون و ایام فلیندب نادبون ولمسلم فلتذر في الدموم وليصرخ الصارخون ويذج الزاجون ويغج العاجون. أين الحسن أين الحسين أين أبناء الحسين. صالح بعد صالح وصادق بعد صادق. أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة. أين الشمس الطالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة. أين آلاء الدين وقواعد العلم. أين بقية الله التي لا تخلو من العترة الهادية. أين المعد لقتل دابر الظلم. أين المنتظر لإقامة الأمن والعواج. أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان. أين المدخر لتجديد الفراغ والسنن. أين المتخير لإعادة الملة والشريعة. أين المؤمل لإحياء الكتاب وحدوده. أين محيي معالم الدين وأهله. أين قاسم شوكة المعتدين. أين عادم أبنية الشرك والنفاق. أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان. أين حاصد فروع الغي والشقاق. أين طامس آثار الزيغ والأهواء. أين قاطع أبوال الكذب والافتراء. أين مبيد العطاة والمردى. أين مستأصل أهل العناد والتذليل والإلحاد. أين معذ الأولياء ومذل الأعداء. أين جامع الكلمة على التقوى. أين باب الله الذي منه يؤتى. أين وجه الله
الله الذي إليه يتوجه الأولياء أين السبب المتصل بين الأرض والسماء أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى أين مؤمل أين مؤلف شمل الصلاح والرضا أين الطالب بذهول الأنبياء وأبناء الأنبياء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين الطالب بدم المقتول بکربلا. من پای زرین خانوم 3 ساله نشستم، مگر انتظار غیر اینه؟ من روزه این 3 ساله میخوانم. الان گوشه کنار این خانه، گوشه کنار تو خونه ها نشستید، دلاتون رو حواله کردید این حرم. انشالله به زودی زود همه کنار این ذریح بشینیم، همه با هم ناله بزنیم. راستی اربعینی ها، اونایی که الان صدای منو میشنوید، یا مهیای سفرید یا هنوز دل تو دلتون نیست تا الان جور نشده، هی میگه آجان من جانمونم از اربعین، نه صرفاً برا زیارتش، نه شنیدم اربعین مانور شماست، شنیدم اربعین لشگر آخر از زمانی امام زمانه. نمیخوام من جا بمونم، میخوام بیام بگم آجان 14 قرن گذشته است ولی آمده ایم ما به خونخواهی اولاد علی آمده ایم. آره همینه. اگه شما هنوز کار سفر درست نشده، کنار این ذریح با من بگو آجان نذر کردم که اگر کرب و بلا قسمت شد 40 جای رقیه به زیارت بروم، 40 جای رقیه به زیارت بروم. شنیدم از 40 جا موندی خانوم. اون روزی که داشت زینب کبری از این خرابه میرفت، دختر بچه ها رو با یه زحمتی از این قبر جدا کردن. یکی میگو آبجی بلند شد دستامونو وا کردن، یکی میگو آبجی بلند شد داریم میریم کربلا، یکی میگو آبجی بلند شد اساس غارتو پس گرفتیم. آره والا خیلیاتون تو خونه دختر دارید، دختر امینم. الان من انگشترم و در بیارم بزنم اینجا یه وضو بخوام بگیرم، خدا میدونه امینم. دخترم مراقب اینه، کسی میخواد به این دست بزنه میگه دست نزن انگشتر بابامه. اینقدر وسایل بابا حساسه. اینا توصیفای ما روزخوناست، اما حجت ابتدایی هم باور کن داریم. شاید این صدا میزد همه اینا دارن منو دق میدن. چرا عزیزم؟ همه ببین امامش رو اخلص گذاشته رو سرشون.
عمه ببین عباشو اون یکی رو دوشش انداخته. عمه جانم این یه دونه زخمو خیلی دوست دارم بین زخمام. چرا عزیزم؟ آدم زخمو دوست داره. آره عمه این یه دونه رو میبینی رو صورتم جاش مونده. عمه جان آخه این جای انگشتر بابامه. آن نیزه دار دون که بابا با خود سر تو را داشت، وقتی به صورتم زد انگشتر تو را داشت. مردم جاتون خالیم، چند شب ما تو این حرم داریم ناله میزنیم، چند شب ما داریم با این جماعت روزه های بیبی رو مرور میکنیم. اما امشب اینجوری عرض کنم دارن از این خرابه میرن. دو جمله روزه آذری بخونم ترجمه میکنم. داشتن میرفتن، عاشق عباس قمی میفرماد اصلا ورق برگشت تو شام. این نازدانه اون شب یه کاری کرد، بعد شهادت این نازدانه تو شهر شام ورق برگشت. دیگه روزا زنا می اومدن، نه برای مسخرمون نه برای تن زدن، می اومدن دور زینب می نشستن. خانوم شما کی هستین؟ خانوم ببخشید به ما یه جور دیگه معرفی کرده بودن دینو، ببخشید ما علی رو نمیشناختیم، ما شما رو نمیشناختیم. لذا بیبی هم چه کارها که نکرد تو این شام. داشتن از اینجا میرفتن، این زنا خبردار شدن این قافله داره میره. آمدن دور زینب، ما رو حلال کن زینب، ما شرمنده شما شدیم خانوم. بیبی کاری با ما داری به ما بگو. فرمود من دارم میرم، اما ای زنای شام جان شما و جان این 3 ساله تناش نذارید دخترمو. قفسinde kuşulanda balamı yada salın, gül solan vaxtda çəməndə balamı yada salın, qızlarız tazə giyəndə. ترجمه کنم گو هر موقع عالم شعر دیگه، هر موقع دختراتون لباس تازه پوشیدن یاد این نازدانه بیافتید. آخه میدونید چرا؟ میگو بابا به هر زحمتی بود موهامو شونه کردم. چرا زحمت عزیز دلم؟ آخه بابا اینا سوخته دیگه گرشوانه میشه. به هر زحمتی بود موهامو شونه کردم، خدا حافظی با خاک ویرونه کردم. ببخشید بابایی تو رو بهونه کردم، تو که تقصیری نداری من زیادی بی طاقتم، تو که تقصیری نداری من از نیزه ناراحتم. حالا چه عزیزم؟ گفت بابا قشنگ شده موها مگه نه؟ دیدنی چشما مگه نه؟ ببخشید مردمی که دارید از طریق رسانه ببینید، منم این آخرین زیارتم کنار این بیبی، این به هم ریختگیمو ببخشید دیگه.
گفت بابا خانم آخری زیارتمون نشو. گفت بابا قشنگ شده موها مگه نه، دیدنی چشما مگه نه، اومدی تو آخر بابایی داریم میریم از شام مگه نه. بخونید نو هست دیگه، بخونید. قشنگ شده موها مگه نه، دیدنی چشما مگه نه، اومدی آخر بابایی داریم میریم از شام مگه نه. بابا منو ببر. خم شد صورتو گذاشت رو صورت بابا، درست لحظه وصل رقیه و بابا برادرش به روی نیزه ها اذان میداد. هر کاری کرده دیدن نازدانه دست از بابا نمیکشه، صداشم بلند نمیشد. الان من دارم اینجا روزه میخونم، این گوشه کناری که منو نمیبینن که این خانوما که کنار زری ناله میزنن منو که نمیبینن. حالا صدای من قطع بشه یه چند دقیقه این صبر میکنن، میگه حتما آب میخوره، حتما نفس تازه میکنه، اما ببینن نه واقعا صدا من دیگه نمیاد. بعضیشون میان آروم آروم سرک میکشن. چی شد؟ چرا روزه خون دیگه روزه نمیخونه؟ روزه میخوندم شب تو خرابه ها، ریخته بود به هم خرابه رو، اما یهو دیدن دیگه صداش نمیاد. آروم آروم بچه ها سر و بالا آوردن تو تاریکی خرابه، یواش یواش اومدن جلو. زینب آمد جلو، دید دیگه حرف نمیزنه، صدا زد اصلا دیگه سر بابا رو بده به من. تا سر رو از بغلش گرفتن، نازدان افتاد زمین. صدای زجه زینب بلند شد، صدای دخترها بلند شد. تا بزرگ خونه رعایت میکنه بقیه رعایت میکنن، بزرگ خونه بریزه به هم دیگه جلو هیچکی رو نمیشه گرفت. تا خود خرابه به احترام زینب حرف نزده. هر کی مریض داره بسم الله، اسم یه باب الحوائج دیگه رو میخوام بیارم، این خواهر و برادر انشالله دیگه کارو تمام میکنن. کربلا اونا کربایی میخوای. تا خود خرابه به احترام زینب حرف نزده، اما تا دید زینب داره بلند گریه میکنه، دیدن از گوش خرابه صدای ناله داره میاد. کیه؟ انگار بعد این همه مدت تازه سر حرفش وا شده. دیدن صدا داره میاد، لا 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 علی لالا. آره رباب زبون گرفت. علی جان دیشب تو رو خدا زبان شعر و مادرانه است دارم اینجوری میخونم دیشب خواب میدیدم دلم رو بردی، از دست من غذا میخوردی، مادر یه چند تا دندون در آوردی. یادت باشه یه بارم به من مادر نگفتی، انشالله دروغه. مراقب خودت باش از روی نی نیفتی. حالا صدا بزنید حسین. این المنصور على من اعتدى عليه وافترى،
أين المزدر الذي يجامع زاده أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى أين ابن نبی المصطفى وقت گذشت بقیه حالش با خود شما من از رو دعا میخونم و ابن علی المرتضى و ابن خدیجة الغرام و ابن فاطمة الكبرى بابی انت و امی قربون صدقه آقامون بریم و نفسی لک المقام و الحمام یا ابن السادة المقربین یا ابن النجباء الاکرمین یا ابن الهداة المهدی کجا دنبالت بگردم یا ابن الخیارة المعذبین یا ابن الغطارفة الانجمین يا ابن الأطائب المطهرين يا ابن الخضارمة المنتجبين يا ابن الغماغمة الأكرمين آره من برات کربلا پنجیان میشم آره من برات مثل خیبریان میشم آره من کجا مدافعان حرم کجا اما جان منم با یه امیدی آمدم امیدم اینه با نگاه شما منم برسم به قافله رفقام یا ابن البدون المنیر یا ابن السرج المضیء خدا میدونه مبالغه نمی کنم الان که تو این حرم دارم روزه میخونم صدای گریه رفقام از گوشه کنار این حرم داره میاد انگار هنوز دارن همینجا ناله میزنن میخوان حساب بشن خط رو همشون شاد انشالله کنار سفره ارباب ما رو یادتون نمیره ما شما رو یاد کردیم یا ابن السرج المضیء یا ابن الشهب الثاقبه اگر دیر آمدم مجروح بودم اسیر قبض و بسط روح بودم دلم دلتنگ یاران است امشب دلم تنگ رفیقان است امشب دلم امشب براشان روز خان است نوای زخمی آهنگران به خدا فکر نمی کردیم دوباره ما جا بمونیم اگر دیر آمدم مجروح بودم اسیر قبض و بسط روح بودم چرا برداشتن این نردبان را چرا بستن راه آسمان را خدایا طاق جان کندن ندارم خدایا طاقت ماندن ندارم در باغ شهادت را نبندید به ما بیچارگان زان سو نخندید یا ابن الانجم الظاهره خانوم 3 ساله اسم مارم در گوش بابات بگو بگو بابا اینجا مونده
گل روی من قبولش کن بابا. یبن السبل الواظب، یبن الاعلام الهائب، یبن العلوم الكاملة، یبن السنن المشهورة، یبن المعالم المأثورة، یبن المعجزات الموجودة، یبن الدلائل المشهودة، یبن الصراط المستقيم، یبن النبأ العظيم، یبن من هو في الكتاب لدى الله علي حكيم، یبن الآيات والبينات، یبن الدلائل الظاهرات، یبن البراهين الواضحات الباهرات، یبن الحجج البالغات، یبن النعم السابقات، یبن طه والمحكمات، یبن یاسین والزاریات، یبن الطور والعادیات، یبن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى دنوا واغترابا من العلي الأعلى. ليت شعري أين استغرت بك النبام، بل أي أرض تقل كوثرا، أبرذوا أو غيرها أمضي ثواب. کجا دنبالت میگردم؟ عزیز علی نار الخلق ولا تراب، ولا اسمع لك اسیسا ولا نجواب. عزیز علی ان تهید بك دوني البلواب، ولا ينالك مني زجيج ولا شكوى. بنفسي من مغيب لم يخلو النار، بنفسي من ناظر ما نذر النار، بنفسي أمنية شوق يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرى فأنه بنفسي أنت من عقيد الذل لا يصام، بنفسي أنت من أثيل مجد لا يجار، بنفسي أنت من تلاد العمل لا تضام، بنفسي أنت من نسيف الشرف لا يصام. إلى متى أهار فيك يا مولاي، وإلى متى وأي خطاب أسف فيك وأي نجوى. أذيذ علي أن أجاب دونك مناغا، عزيز علي أن أبكيك ويخذلك الورام، عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى. هل من معين فأوتيل معه الأبيل والبكاء، هل من جزو فأصاعد جزاء إذا خلا، هل غذيت عين فسادت عيني على القضاء. هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى، هل يتصل يومنا منك بعدة فنهضم، حتى نرد مناهلك الربية فنرهب. متى ننتظر من عذب ماك فقد طال الصدام، متى نغاديك ونراوك فنقر عينام، متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النسر ترام، أترانا نهف بك
وأنت أم الملأ وقد ملأت الأرض عدلا وأذقت أعداءك هوانا وعقابا وأبرت العطاة وجهدت الحق وقطعت دابر المتكبرين واجتذذت وصول الظالمين ونحن نقول الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى وإليك استعدي فعندك الأدواء وأنت رب الآخرة والدنيا فاغث يا غياث مستغيثين وعيدك المبتلى واري سيدا يا شديد القوى وأذل عنه بالأسى والجوى وبرد غليله يا من على العرش استوى ومن إليه الرجوع والمنتهى. اللهم ونحن عبيدك الطائقون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقته لنا اسمة وملاذا وأقمته لنا قواما ومعاذا. از رو دعا میخونم همه با همین فرازهای آخر و زمزمه کنید و جعلته للمؤمنین منا اماما فبلغوا منا تحیة و سلاما و زدنا بذلك یا رب اکراما وجعل مستقره لنا مستقرا و مقاما و اتمم نعمتك بتقدیمك إياه أمامنا حتى توردنا جنالك ومرافقة الشهداء من خلصائك. اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبي السيد الأصغر وجدة الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيت من آباء البررة وعليه أفضل وأكمل وأتم وأدوم وأكثر ما أوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لأمدها. اللهم واقم بالحق وأدهن بالباطل وأدل به أوليائك وأذل به أعدائك وسل اللهم بيننا وبينهم وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفهم واجعلنا ممن يأخذ بحجزتهم ويمكث في ظلهم وإنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعتهم واجتناب معصيتهم وامنن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعانا به مستجابا واجعل أرزاقنا به مبسوطا
وهموم به مكفية وهوائج به مقضية وأقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصرف عنا بجودك واسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكأسه وبيده ريان ربيا هنيئا لازم بعد يا أرحم الراحمين بدم المظلوم بدم الغريب بدم العطشان ده مرتبه يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك رحمتك يا ارحم الراحمین. خدایا این دستانی که با امید به درگاه تو بلند شده ناامید به سینه هامون برمگردان. خدایا هر کی حاجتی گرهی خدای نکرده، مخصوصا مشکلات خانوادگی، حاجتی، مصیبتی به حق این خانوم 3 ساله تا این دستا رو پایی میاریم. خدایا همه قلبها رو شاد بفرما. خدایا به 3 ساله ابی عبدالله رهبر عزیز ما زین سایه امام زمان حفظ بفرما. خدایا دشمنان این انقلاب، دشمنان این مکتب، دشمنان این پرچم به زهرای مرضی منکوب بفرما. ای خدا به این 3 سال قسمت میدم الان اون جایی که نشستن دارن فتنه میکنن، نقشه میکشن. خدایا به زهرای مرضیه از همون ساختمون ها رو سرشون خراب بفرما، فتنه هاشون رو به خودشون برگردان. به زهرای مرضیه خدایا آخر عاقبت ما رو ختم به شهادت، اونم به بهترین نوع شهادت ها در بهترین مکان ها در بهترین زمان ها به دست اشغل اشقیا شهادت ما رو رقم بزد. خدایا از نسل ما، از اولاد ما پشت در پشت نه تنها سر سوزنی کم ارادت به این مسیر نورانی، بلکه همشون فدایان و پیشمرگان این مسیر بفرما. خدایا از اولاد و خون ما در مسیر ابی عبدالله زیاده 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 فرمود. اولاد خوب خیر کثیر. خدایا به ما از این خیر کثیر زیاد عنایت بفرما. اونایی که فرزند صالح ندارن خیلی التماس دعا کردن به رباب سلام الله علیها. خدایا فرزند صالح و سالم و خوشقدم، خوش روزی، عاقبت بخیر عنایت بفرما. اولین آخرین دعامون به آه زینب، به آه زینب، به آه زینب. خدایا در فرج امام زمان تعجیل بفرما. روح همه شهدامون، روح امام راحلمون، اونایی که از این